مادربرد کامپیوترت روشن نمیشه، روشن میکنی بعد خاموش میشه، بعد دوباره اتومات خودش روشن میشه، دوباره خاموش میشه. دیباگرت هم هیچ کدی رو نشون نمیده. خب قطعا دیگه تصویر هم نداریم بابت این وضعیت. برای حل مشکل این مادربرد راهکارهایی هستش که حتما انجام میدی و انجام دادی ولی باز به نتیجه نرسیدی. اگر میخوای راهکارها رو ببینیم با هم، اول این ویدیو رو لایک کن و ذخیره کن تا بهت بگم راهکارها و نتیجه اصلی و مشکل این دستگاه چی هستش. با من همراه باشید. درود دوستان، وقتتون بخیر. اینجا مرکز تعمیرات تخصصی لپتاپ و کامپیوتر سانیار. محمد ویسیان هستم در خدمت شما عزیزان. همونطور که مشکل دستگاه رو ملاحظه می‌فرمایید، این مشکل میتونه برای تمام برند مادربرد و کامپیوترهای دیگه پیش بیاد. در حال حاضر مدل مادربرد کامپیوتری که الان روی میز می‌بینید سری گیگابایت GA-P6383 رویژن 2 یا 2 هستش. اما بررسی راهکارها جهت ارزیابی. راهکارها همیشه یک تعمیرکار باید با یه پاور سالم و مطمئن مادربرد تست بشه که ما این کار انجام دادیم، ایراد از پاور نیست. دومین راهکار حتما اگر چشمان تیزبین قوی دارید که خب چه بهتر، بررسی ظاهری و مشاهده عینی حتما انجام بشه که ایرادهایی مثل خالزدگی، سوختگی قطعات، اکسیدگی، قطعی لاین، هر دو طرف مادربرد مخصوصا لاین ها رو با دقت بررسی کنید، مشکلاتی نداشته باشه. عمده ایرادها ممکنه از سمت اصلت رم یا رم باشه یا حتی گرد و خاک به سطح مادربرد نشسته باشه و کثیفی رم و اصلت رم باعث بشه که این مشکلات هم پیش بیاد. مورد بعدی ممکنه باتری سیموس شما ولتاژ کاری اون کمتر از 3 ولت باشه یا اصلا کلا هیچ ولتاژی نداشته باشه و خراب شده باشه. برای این کار قطعا باید مادربرد حتما یا کامپیوتر یا پاور خاموش بشه، برق که قطع شد باتری سیموس رو جدا کنید و کلیر سیموس رو حتما انجام بدید. یک نکته، این برند مادربردها اگر باتری سالم روشون نباشه، بعد از کلیر سیموس اگر باتری رو جا نزنید ممکنه مادربرد یک بار بیشتر سویچ نکنه. حتما باتری سیموس سالم روی مادربردتون قرار بدید. برای کلیر سیموسش هم خیلی راحت هستش دوستان. باتری سیموس رو که جدا کردید، دو تا پین اینجا هستش که به عنوان CLS کلیر سیموس هستش. با پنس یا یک پیچ‌گوشتی یا شی فلزی دو تا پین ها رو به هم اتصال میدین چند ثانیه. دقت کنید کارت گرافیک اگر به مادربرد وصله کابل VGA وصل نباشه. چرا؟ چون که باعث میشه که به درستی کلیر سیموس نشه. یا اینکه پین های کریستال 32 کیلوهرتزی رو چند ثانیه نگه دارید، یا حتی پایه های مثبت منفی باتری سیموس رو میتونید جای کانکتورش رو به هم اتصال بدین تا برق قسمت مدار RTC سیموس تخلیه بشه. اگر با این مشکل برطرف بشه که اصطلاحاً چه بهتر، اگر هم نه احتمال داره موردهای دیگه، مشکلات دیگه ای باشه در مسیر. همونطور که مشاهده میکنید من این کار رو انجام دادم ولی برطرف نشد. برای اینکه میخواید مطمئن بشین که ولتاژ باتریمون هم سالمه، من پراپ مشکی رو به گرند وصل میکنم و ولتاژ همونطور که روی مولتی متر رو هم مشاهده میکنید باتری من کاملا سالم هستش و 3 ولت رو داریم. خب در مرحله بعدی احتمال این که هستش که یوزر اومده باشه فن رو جدا کنه و کنجکاو باشه بخواد سی پی یو رو دست بزنه و ما مورد زیاد داشتیم از سمت همکار یا یوزر یا مشتری. فن رو باز میکنید، سی پی یو رو هم میذارید کنار،
پین های زیف سی پی یو رو با دقت بررسی کنید. به احتمال اینکه پین های زیف سی پی یو بر اثر درست جا نزدن سی پی یو از سمت یوزر یا همکار ممکنه له شدگی یا قطعی و یا سوختگی پین ها داشته یا کنده شده باشه هم هستش. این نکته رو حتما مد نظر بگیرید. با یک سی پی یو دیگه حتما که سالم باشه و مطمئن باشین از اون سی پی یو تست بگیرید. اگر دیدین مشکل برطرف نشد قطعا بدونید که باز ایراد از جای دیگه است که ما این راه ها رو دنبال کردیم. بعد از این میرسیم سراغ آی سی های بایوس. همونطور که میدونید در سری برندهای گیگابایت دوال بایوس هستن. برای پروگرام بایوس حتما هر دو آی سی بایوس پروگرام بشه. یه زمانهایی هستش که ممکنه آی سی بایوس و مین ما واقعا از لحاظ سخت افزاری هم مشکل داشته باشه. از کجا بدونیم؟ در حین پروگرام کردن ممکنه در وضعیت چک بلانک یا چک وریفای یا حتی ایریز کردن خطا بزنه. برای اینکه میخوایم مطمئن بشین آی سی بایوس و مین رو میذارین کنار، آی سی بایوس بکاپ رو که با آخرین ورژن از سایت گیگابایت یا همون سایت برند مادربرد دانلود کردیم و پروگرام کردیم به صورت تک بایوس یا تک آی سی بایوس در موقع بایوس مین جا بزنید و روشن کنید. اگر مادربرد روشن شد بوت شد که دستگاه مشکلش حل شده، اگر نه پس یعنی هنوز مشکل پابرجاست و باید بررسی کنیم ببینیم کجا هستش. همونطور که میبینید من حقیقتا جفت آی سی بایوس رو پروگرام کردم و مشکلی نداشتم. از فایل های بایوس هم مطمئن هستم. یک فایل بایوس برای هر دو آی سی بایوس پروگرام شد با آخرین ورژنش، ولی همچنان مشکل پابرجاست. در مرحله بعدی یه سری چک های از تمام مدارها گرفتم، یعنی از سلف مدار کور، سلف مدار رم، سلف مدار مثلا 5 ولت دوال، ولتاژ های استندبای، ولتاژ های تغذیه مثلا PCH و سایر ولتاژ های حیاتی که هستش. در همین وقفه که روشن میشد من ولتاژ گیری کردم. یک زمانهایی هستش مادربرد ثابت روشن بمونه که بخواید ولتاژ گیری کنید، میتونید سیم سبز و مشکیه که در واقع پین PS اون روی مادربرد هستش رو از طریق یک سیم یا یک جامپ وصل کنید تا مادربرد ثابت روشن بمونه. همونطور که ملاحظه میکنید هیچ کدی رو نشون نمیده و ثابت روشن مونه. شروع به ولتاژ گیری میکنید، میبینید اکثر ولتاژ ها و تمام ولتاژ ها اصلا وجود داره و من چون تمام ولتاژ های جلوتر قبلا گرفتم و دیدم مشکلی نداشت، پس به یه نتیجه رسیدم. گفتم که احتمال 99.5% اگر هیچ قطعه‌ای نه داغ کنه، نه مشکلی از سمت آی سی های دیگه مثل آی او که داغ کنه، آی سی لند داغ کنه، پی سی اچ داغ کنه، سی پی یو نرمال نباشه، پی دبلیو ام نرمال نباشه و داغ کنه، سمت مدار رم ممکنه ایراد داشته باشه که ایراد نداشت. من تمام ولتاژها رو حسب شماتیک و یا سولوشنی که عکسش رو الان در تصویر بهتون نشون میدم که به عنوان پاور سکونس ما در نظر گرفتیم و این سولوشن میتونه این ولتاژ گیری ها رو یکم آسان‌تر کنه حسب شماتیک و بورد ویو و میتونید اینا رو ولتاژ گیری کنید. ما تمام این ولتاژ ها رو داشتیم. یه نکته فقط میمونه اینجا، حسب این نکته طلایی و تجربی که گفتم سورپرایز هستش و گذاشتم کنار. وقتی این ولتاژ ها هستش و این سیگنال ها تولید میشه، تنها چیزی که اجازه شاید نده دستگاه ثابت روشن بمونه و به مرحله بوت برسه، شرکت های سازنده مادربردها همیشه یک قطعاتی رو توی مادربرد تعبیه کردن با عنوان پروتکت یا محافظت از جریان مدار و ولتاژ. در این برند و برند مادربردهای دیگه فرق نمیکنه، گیگابایت باشه، ایسوس باشه، یک آی سی استفاده شده با عنوان، اجازه بدید من کابل ها رو جدا کنم، مادربرد رو بیارم نزدیکتر تا موقعیتش رو ببینید. این آی سی در موقعیت یو 19
که اینجا هستش، یعنی این آیسی 8 پین با شماره NCT 3933U حسب دیتا شیتش که حالا مفصل در موردش صحبت میکنیم، با عنوان Adjust Current یا Over Voltage که یا میتونه این خروجی اوتپوت ولتاژ های مثل وی کور، VTT CPU و یا لول DDR که ولتاژ به اصطلاح 6 ولت برای سمت مدار رم هستش رو تامین و تنظیم میکنه. به اصطلاح میتونه سورس باشه، منبع باشه و یا سینک باشه که بخواد متعادل سازی کنه. و اگر اختلالی از سمت مادربرد ممکنه ایجاد باشه، این آیسی فعال میشه و اجازه نمیده که دستگاه ثابت روشن بمونه و به مرحله بوت برسه. حالا راه حل چی هستش؟ من یه تجربه بگم که این تجربه رو روی مادربرد گیگابایت P61 USB 3 تجربهش کردم. حتی من دیدم این آیسی رو اون مادربرد دمای نرمالی نداشت، یعنی داغ میشد. از اونجا که من این آیسی رو نداشتم، از روی برد اوراقی بردارم بخوام جایگزین کنم، اومدم دیتا شیت و شماتیک رو کاملا بررسی کردم. این آیسی رو کلا از مادربرد حذف کردم و در کمال ناباوری خیلی راحت مادربرد سویچ شد، روشن شد، ثابت بوت شد و تصویر داد و اوکی شد. برای این مدل مادربردم من میخوام این تست رو هم انجام بدم و این آیسی رو از مادربرد حذف کنم و یا به اصطلاح ریموو کنیم و ببینیم بدون این آیسی آیا پروتکت ما غیر فعال میشه و میتونه مرحله ثابت روشن شدن و بوت شدن رو به ما بده یا نه. دوستان به بخش بررسی دیتا شیت آیسی NCT 3933U که سازندش شرکت نوتون هستش رسیدیم و ببینیم که طراح هدفش استفاده از این آیسی چی بوده. یه نگاه کلی و ساده بخوام بگم دوستان، در بخش ویدیو عملی هم اشاره داشتم خدمتتون. ببینید کلا این آیسی برای کنترل و تنظیم ولتاژهای خروجی یا مرجع در مدار الکترونیکی می باشد. یه سری ویژگی‌هایی داره این آیسی: تنظیم ولتاژ خروجی، کنترل جریان و محافظت در برابر جریان‌های اضافی و یا ولتاژهای نامناسب می باشد. همونطور که اشاره داشتم مثلا پین‌های 8, 7 و 6 رو ببینید. این آیسی در 3 کانال همزمان این ولتاژها رو کنترل و به اصطلاح تنظیم میکنه. Adjust Current یا Over Voltage به اصطلاح که اشاره داشتیم قبلا. به عنوان مثلا 6 لول DDR رو ببینیم که رفرنس یا مرجع این ولتاژ کجا هستش و آیسی چطور کمک میکنه که خروجی جریان و ولتاژ رو کنترل کنه. ببینید از سلف مدار 1.5 رم 2 تا مقاومت در مسیرش هستش که این مقاومت‌های تقسیم مقاومتی یا تقسیم ولتاژ ایجاد میکنن که 2 تا مقاومت 2 کیلو و 2.2 کیلو. حالا این قسمتش که علامت ضربه در زده کنار قطعاتش یعنی چیزی نیست. این 2 تا مقاومت که تقسیم مقاومتی ایجاد کردن و یه ولتاژ رو ایجاد کردن از ولتاژ مرجع 1.5 ولت، یعنی 6 لول DDR رو همزمان که واسه پین فیدبک آیسی کنترلر مدار رم که رو صادر میکنه، برای قسمت آیسی NCT مون هم همزمان جهت کنترل و محافظت صادر کرده. VTT Adjust رو هم بخوایم بررسی کنیم، باز هم به همین شکل. ببینید دوستان، سورس و مرجعمون CPU VTT هستش از طریق این 3 تا مقاومت. حالا این 2 تا مقاومت و این خازن که کارایی نداره، باز جاشون نو کانکت یا خالی هستش. از طریق این 3 تا مقاومت باز این ولتاژ VTT Adjust رو تامین میکنه و به صورت فیدبک هم حتی برای آیسی کنترلر مدار CPU VTT هم صادر شد. و از این مقاومت که به این شکل میبینید، یعنی جاش خالی ولی جامپ
شده، این لاین جامپ شده هستش، برای کنترل و جریان زیر نظر IC NCT 3933U روی پین 6 لحاظ قرار داده. خب دیتا شیت هم داره همینو میگه که این IC یک نوع مبدل دیجیتال به آنالوگ قابل تنظیم با قابلیت کنترل جریان در 3 کانال. ببینید در بخش ویژگیاش داره میگه این DAC، دی مخفف دیجیتال آنالوگ، C هم کنورتره. این مدار به تنظیم جریان خروجی و تبدیل دقیق سیگنال های دیجیتال به سطوح آنالوگ برای کنترل دقیق ولتاژ ها، بلوک دیاگرام رو ببینید، در محیط الکترونیکی کمک میکند. میگه حتی دارای ویژگی نظیر کنترل سرعت گام، استپ اسپید کنترلر، و کاهش مصرف انرژی هم داره دوستان. ببینید پاور سیوینگی که اشاره کرده. در چه حالت؟ در حالتی که سیستم به صورت استندبای باشه. خب پس این IC نه تنها در مادربرد بلکه در کارت گرافیک ها و حتی در LCD ها هم استفاده میکنن. در 2 بخش، مثلا بخش LCD برایتنس و کنتراست ادجاستمنت که زده، یعنی قابل تنظیم یا متعادل سازی، در LCD هم استفاده شده. ویژگی های دیگه هم اشاره کرده در این IC. مثلا میگه که میتونه حسب سینک یا سورس، یعنی جذب یا منبع جریان باشه که با قابلیت مضاعف، و حتی نحوه قرارگیریش هم در مدار رو توضیح داده. ویژگی های دیگه هم توضیح داده که میگه مثلا پین 1 که زده پاور اون ریست POR، اینجا در بخش VCC که میتونه در رنج 3 تا 5.5 ولت تغذیه بشه. اگر این ولتاژی که حداقلش هم 2.6 ولتاژ آستانش هستش، اگر میگه کمتر از این ولتاژ هم باشه دوستان، خروجی هامون رو نگاه کنید، دیزیبل میکنه و اجازه نمیده که خروجی جریان این ولتاژ های مرجعمون صادر بشه. و توضیحات دیگه هم که داره در خصوص مثلا سرعت گام اینجا صحبت کرده. میگه دارای تابع کنترل سرعت گام است که میتواند جریان خروجی را به صورت تدریجی به مقدار نهایی تغییر دهد. تنظیم پیش‌فرض هر گام حدود 10 میکروثانیه است. این تابع باعث میشه که به صورت صاف به DC که ولتاژ خروجی مبدل کاهش جریان اولیه از ورودی، تأمین انرژی آن و جلوگیری از هر گونه اشتباه یا ایجاد جریان بیش از حد محافظت کنه. ببین پروتکشن، همون چیزی که من در بخش عملی هم توضیح دادم. خب پس این IC خیلی کار داره و اهمیت داره و مهمه. نحوه مثالاش هم زده که به چه صورت هستش. در بخش اسمباس یا اسلیو آدرسش هم توضیح داده که مثلا برای پین 2 که اد سلکت هستش، روی بلوک دیاگرام مثلا بهتر بذار توضیح بدم. میگه که پین 1 ورودی تامین ولتاژ این IC که رنج 3 تا 5.5 ولت هستش. در شماتیک هم اینو اشاره کرده. میگه که اگر خواستید با 5 ولت دوال از طریق یه مقاومت 0 ohmi که اینجا ضربه درز جاش خالیه، میتونید این IC رو روشن کنید، به اصطلاح تغذیه کنید که جاش خالیه، از طریق لاین 3 ولت دوال که نماد جامپ کشیده و یعنی جاش یه مقاومت 0 ohmi هم میشد قرار، یعنی این لاین قطع بشه، یه مقاومت 0 ohmi قراره که جامپ شده هستش. حالا کار نداریم، ببین مپ هست. پین 1 که تامین شد VDD
همزمان پین 2 به عنوان بی سلکت یا ادرس سلکتمون که در بخش معماری توضیح داده برای بخش اسم باسمون هستش یه تقسیم مقاومتی ایجاد کرده و حدود ولتاژی که اینجا اشاره کرده در این جدول، یعنی از مرجع ولتاژمون که 3 ولت یا 5 ولت باشه تعیین میشه، مقایسه میکنه که چیکار کنه، که حسب پروتکل اسم باس، یعنی در بخش دیتا SMB دیتا و SMB کلاک تایمینگ به ساعتی هستش که زیر نظر PCH این سیگنال ها همزمان در ارتباط هستش. این IC شروع میکنه به کنترل مدار و خروجی جریان ها رو حسب رجیسترهای داخلی که ثابت شده میتونه این ولتاژ ها رو یا تامین کنه و یا جذب یا کشنده و یا غرق کنه. حالا کلمه سینک رو اینجوری میشه بگیم جذب، کشنده یا غرق. سورس هم که میشه تامین یا منبع. خب دوستان جمع‌بندی کنیم در خصوص این IC و اهمیتش و پروتکتش که عرض کردم، که من عرض کردم برای مادربرد پیش از یک USB 3 اومدم چیکار کردم، حذفش کردم و میخوام بیام واسه این مادربرد هم این IC رو از مدار خارج کنم. شاید سوال پیش بیاد برای عزیزان که آیا بهتر نیست مثلا در آینده اگر اتفاقی نخواهیم واسه مادربرد پیش بیاد، حالا از سمت پاور یا قطعات جانبی این IC رو پیدا کنیم و جایگزین کنیم. شما میتونید این IC رو پیدا کنید و جایگزین کنید، ولی ممکنه این IC اگر توی مادربردتون هیچ مشکلی نداشته باشین، بخواد نرمال کار کنه و مشکلی نداشته باشین از سمت پاور، خب اشکال نداره استفاده کنید. ولی اگر مشکل برگشت شما باید با یه پاور سالم دیگه تست بگیرید این قضیه رو. میگم که من با حذف این IC تا الان که برگشت نداشتم و جایگزین نکردم موردی نبود و تا الان مورد برگشتی نداشتم و خدا رو شکر اوکی بود. خب دوستان همونطور که ملاحظه می‌فرمایید ما IC رو از ریبورد جدا کردیم و همونطور که در قسمت دیتا شیت و شماتیک توضیح دادیم که این IC به نوعی کارش پروتکت یا محافظت هستش با عنوان ادجانس کارنت واسه ولتاژهای وی تی تی سی پی یو، وی کور و لول دی دی آر. میریم مادربرد رو تست بگیریم ببینیم به چه صورت هستش. خب مادربرد رو روشن میکنیم. بله خوشبختانه مادربرد ثابت روشن، دیباگر هم شروع به نمایش کد داد و اینجا که رسید یعنی دستگاه بوت شده. خروجی تصویر رو هم رو مانیتور ملاحظه می‌فرمایید و کار تمامه. امیدوارم این نکته و تجربه تعمیری کاربردی و مثمر ثمر باشه برای همه شما عزیزان. خیلی خوشحال میشم که این تجربه رو، این ویدیو رو به اصطلاحاً با دیگر دوستان خودتون به اشتراک بذارید
لایک و کامنت هم فراموش نشه. تا ویدیو بعدی، خدا یار و نگهدار شما.